بسم الله الرحمن الرحیم. ستړي مشه، ورځ مو نیکمرغه. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسیږئ. خلاص شده باشد در وقت جمع کردن به جای واو و یا ببخشید هرگاه در بین کلمه واویل واو و یا آمده باشد در وقت جمع کردن واو و یا از بین میره به جایش الف میآید و به زورکای جمع میشن. مثلی پختون واو در بینش آمدن، اینجا من نشانی میکنم ای از بین میره به جایش الف میآید و به پسوند زورکای جمع میشود. شپون چوپان واو آمده، در وقت جمع کردن شپانه میشه، به جای واو الف آمد به زورکای جمع میشه. ترخ تلخ یا آمده، در وقت جمع کردن به جای یا الف میآید و به زورکای جمع میشه. امی قسم اسمهای موانس است که به این چار پسوند جمع میشه: اوگده یا، گانی، وی و زورکی والا. باید داشته باشید این در 8 حالت باز جمع می شود. 8 حالت کدام هستند؟ اول اوگده یا پسوند. هرگاه یک اسم بینه خلاص شود که صدای آ میده با پسوندی اوگده یا جمع می شود. مثلی لخته چوب، لختی، غرمه چاشت، غرمی. این سه اسم بینه خلاص شده، اینه نشانه مذکر بود. اما اینجا در قاعده مؤنث آمده، این را میخوانی که یاد میگیرید. این سه اسم مثال ویاله، چاړه، خوله. ویاله، چاړه، خوله. ای ویالی، چاړی، خوله میشه، یعنی به پسوند اوگده یا جمع میشود. دریم گانی او وی پسوند رستاړي. هر کله چې نوم په الف خلاص شي د گانی او وی په دواړو پسوندو جمع کیږي. دا په کانکور کې ډیری وخت دوه ځواب لري، هم وی صحیح ده هم گانی صحیح دي. لکه غوا، غواوی، غواګانی. بلا، بلاوی، بلاګانی. نسا، نساوی، نساګانی. ژړا، ژړاوی، ژړاګانی. چهارم گانی ورستاړی. هرگاه یک اسم به زورکی والا یا خلاص شود، شرط دومین است که زنده جان باش، ساکک باش، او به پسوندی گانی جمع میشه. مثلی انی مادرکلان، انیگانی. ابی، ابیگانی. بودی، بودیگانی. ششم معنوی مؤنث جمع قاعده نلري. معنوی مؤنث قاعده جمع ندارد. مثال مور، میندی، مورگانی. خور، خویندی، خورگانی. ترور، ترورگانی. ببین از قاعده بیرون شد. یا یور، یونی میشه، یورگانی هم گفته می شود. قاعده منظم مثل اینها ندارد. هفتم گانی صفر پسوند. یعنی چی صفر؟ هرگاه اسم بینی یا خلاص شود، زنده جان نباشد، هم خودش جمع است هم بگان پسوند جمع میشه، هم مفرد است. مثلا من میگم اینجا نوشته میکنم اینه سوکی راوړه، مفرد شد. سوکی راوړی، راوړی جمع شد. سوکیگانی، سوکیگانی، راوړی، راوړی. این راوړی، راوړی فعل یک شد، فعل یک شد. ای سوکی شد، سوکیگانی شد. راوړه مفرد شد، پس راوړه ای مفرد، سوکی، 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 ای سوکیگانی. پس هر دو هم خودش بگان جمع میشه هم خودش جمع است. از سیاق جمله برای من معلوم میشه که آیا این مفرد است یا جمع. و هشتم به زورکی والا یا جمع می شود هرگاه که اسم بین یا سرگند یا خلاص شود. خواری، خواری. دوستی،
دوستی، دشمنی، دشمنی یا هم دیگر نام ها هستند. این بود جمع کردن اسم مذکر و اسم مؤنث. این سال که پیش رو دارم بسیاری سوالات از این بخش آمده بود و این همی 4 پسوند اگر یاد بگیرین انشاءالله در این بخش در کنکور هیچ با مشکل مواجه نمیشین. دا و دی جلسه درس تر بل جلسه مو په لوی خدای سپارم.